یعنی این دو برادر که دنبال راهی برای عذرخواهی و جلوگیری از جنگ بودن تصمیم میگیرن که پیش دستی کنن و جنگ رو اونها آغاز کنن. برو به منوچهر بگو اصلا ایرج پسری به دنیا نیاورد، تو پسر ایرج نیستی. دیدیم که سلم و تور نامه‌ای برای فریدون فرستادن و الان با نگرانی منتظر جواب نامه هستند. قاصد پیش سلم و تور برمیگرده و اون دوتا هم با هیجان و نگرانی آماری از لشکر و پادشاهی فریدون میگیرن. پهلوانانش کیا هستن، لشکرش چه نیروهایی داره، چه حیواناتی رو توی لشکرشون دارن، زره و سلاحشون از چه جنسی هست. و اون قاصد هم تمام جزئیات رو توصیف میکنه. از کاخ بزرگ فریدون تعریف میکنه، از لشکریان فریدون میگه، از پهلوانانی که در خدمت منوچهر هستند، سام، قارن پسر کاوه آهنگر، از تعداد زیاد فیلها و اسبها، از تعداد زیاد لشکریان، از وفاداری و مهر ایرانیان نسبت به فریدون و منوچهر تعریف میکنه و در ادامه میگه که اونها خشمگین هستند و منتظر جنگ هستند، خبری از صلح و بخشش نیست. سلم و تور هم که میبینن اوضاع خرابه و جنگ نزدیک هست، تصمیم میگیرن که حالا اونها پیش دستی کنن. یعنی این دو برادر که دنبال راهی برای عذرخواهی و جلوگیری از جنگ بودن، همین که میبینن اوضاع خراب هست و به جنگ دارن نزدیک میشن، تصمیم میگیرن که پیش دستی کنن و جنگ رو اونها آغاز کنن. برای همین یک لشکر بزرگی رو تشکیل میدن، از سمت توران به سمت ایران حمله میکنن. خبرچین‌های لشکر فریدون هم این خبر رو میارن که نیروهای سلم و تور دارن به سمت ایران حمله میکنن. فریدون خیلی سریع یک جلسه رو با منوچهر برگزار میکنه و بهش میگه الان وقتش هست، باید آماده جنگ باشی. منوچهر هم خیلی سریع لشکر ایرانیان رو سازماندهی میکنه، از آمل که پایتخت فریدون هست به سمت گرگان میره و آماده جنگیدن با سپاه سلم و تور میشه. منوچهر خیلی سریع لشکر خودش رو به 3 قسمت تقسیم میکنه. سمت چپ لشکر رو به گرشاسپ میده، یکی از پهلوانان لشکر خودش. فرماندهی سمت راست لشکر رو به سام میده و خودش در مرکز لشکر آماده حمله میشه. یک لشکر کوچیکی هم تشکیل میده به سرپرستی قباد، یکی دیگر از پهلوانان خودش، و اون رو به جلو میفرسته تا خبری از لشکر سلم و تور بگیره و برای منوچهر بیاره. قباد هم با لشکر کوچیکش به سمت سلم و تور میره و به اونها این نشونی رو میده که خبری از غافلگیری و حمله پیش دستانه نیست، ما آماده جنگیدن هستیم. تور هم میاد جلو و روحیه خودش رو حفظ میکنه و به قباد میگه برو به منوچهر بگو اصلا ایرج پسری به دنیا نیاورد، تو پسر ایرج نیستی، تو کی هستی که میخوای با لشکر سلم و تور بجنگی؟ قباد هم میگه باشه، من این پیام تو رو به منوچهر میرسونم، اما اگر بشینی و با خودت فکر کنی متوجه میشی که جنگ خیلی جدی هست و جایی برای این حرفها نیست. قباد بر میگرده پیام تور رو به منوچهر میرسونه. منوچهر هم یک لبخندی میزنه و میگه توی جنگ معلوم میشه که کی پسر کی هست. بعد هم رو میکنه به لشکریان خودش، به اونها روحیه میده، اونها رو تهییج میکنه و به این شکل اونها رو آماده جنگ روز بعد میکنه. صبح روز بعد فرا میرسه، دو لشکر آماده جنگ هستن، حمله میکنن و غلبه با لشکر منوچهر هست. منوچهر لشکر سلم و تور رو شکست میده و سلم و تور چاره‌ای نمیبینن غیر از اینکه عقب نشینی کنن و لشکریان خودشون رو حفظ کنن. شب دوم سلم و تور جلسه‌ای برگزار میکنن و نقشه میریزن که یک شبیخون رو علیه منوچهر اجرا کنن، یک جنگ غافلگیرانه و شبانه. اما همونطور که قبلا هم دیده بودیم، مهر ایرج و البته منوچهر در دل نیروهای سلم و تور هست. منوچهر جاسوس‌هایی در لشکر سلم و تور داره. اون جاسوس‌ها این خبر رو برای منوچهر میارن و بهش میگن که شبیخونی در راه است، آماده حمله ناگهانی باش. منوچهر هم شبانه نیروهای خودش رو آماده میکنه و خودش هم با یک تعداد محدودی از نیروهاش کمین میکنه. تور حمله شبانه رو به سمت منوچهر انجام میده، اما میبینه که همه بیدار هستن و به نوعی آماده جنگ هستن. میخواد از جنگ فرار کنه که منوچهری که از قبل کمین کرده جلوی تور رو میگیره و اون رو میکشه. سر تور رو میبره و به همراه یک نامه برای فریدون میفرسته. توی اون نامه گزارش جنگ رو میده، شبیخون رو تعریف میکنه و در انتها میگه همونطور که اونها سر ایرج رو برای تو فرستادن، من هم سر تور رو برای تو میفرستم. قاصد پیش فریدون برمیگرده، نامه منوچهر رو برای فریدون میبره، سر تور رو برای فریدون میبره و با یک حالت خجالت و شرمساری پیش فریدون میره، به خاطر اینکه سر پسر فریدون رو داره برای فریدون میبره.
و خبر پیروزی اولیه منوچهر رو به فریدون میرسونه. از اون طرف خبر شکست شبیخون تور به سلم هم میرسه. سلم از جنگ فرار میکنه و به یک قلعه توی قفقاز پناه میبره و اونجا مخفی میشه. خبر مخفی شدن سلم به منوچهر و لشکریانش میرسه. قارن که یکی از پهلوانان سپاه منوچهر بود به منوچهر میگه من بلدم چطور سلم رو از توی اون قلعه بیرون بکشم، این کار رو به من بسپر. بعد یک لشکر کوچیکی رو تشکیل میده، به سمت اون قلعه میره و انگشتر تور رو همراه خودش میبره و به عنوان یک قاصد از طرف تور به قلعه سلم نزدیک میشه. لشکریانش رو همونجا نگه میداره و میگه شما منتظر خبر من باشید، من وارد قلعه که بشم به شما خبر میدم. بعد خودش به تنهایی به قلعه سلم میره، اون انگشتر تور رو نشون نگهبان قلعه میده و به این ترتیب اونو فریب میده و وارد قلعه میشه. نگهبانان قلعه رو از بین میبره و صبح روز بعد نشونه‌ای به لشکریان خودش میده و اونها وارد قلعه میشن. همه سربازان سلم کشته میشن اما خود سلم داخل قلعه نیست. قارن برمیگرده این خبر رو به منوچهر میرسونه و میگه ما قلعه رو فتح کردیم، سربازان سلم رو کشتیم اما خود سلم اونجا نبود. منوچهر گفت بله من سلم رو دیدم. روز قبل که شما رفته بودید به سمت اون قلعه یک لشکر جدیدی به سمت ما اومد و به ما حمله کرد که رهبر اون لشکر نوه ضحاک بود. سلم توی اون لشکر بود، به ما حمله مختصری کردن و الان هم آماده یک حمله جدید هستند. منوچهر با پهلوانانش لشکر ایران رو مجددا سازماندهی میکنن و الان آماده حمله به لشکر جدیدی هستند که نوه ضحاک و سلم آماده کردن. صبح روز بعد یک جنگ بزرگی دوباره ایجاد میشه. اینجا نوه ضحاک و منوچهر درگیر یک جنگ تن به تن میشن، یک جنگ بسیار طولانی تا اینکه نوه ضحاک به دست منوچهر کشته میشه. اینجا سلم دوباره فرار میکنه از جنگ، اما اینقدر تعداد کشته شده هایی که روی زمین افتادن زیاد هست که اسب سلم نمیتونه با سرعت فرار کنه و منوچهر هم با سرعت سلم رو تعقیب میکنه. در همین حین که منوچهر دنبال سلم هست میگه تو دنبال تاج بودی؟ بیا من تاج رو برات آوردم، پدرت فریدون برای تو تخت رو آماده کرده، کجا فرار میکنی؟ و در همین تعقیب و گریز منوچهر سلم رو گیر میاره و اون رو هم میکشه. با کشته شدن سلم لشکرش متفرق میشه، پراکنده میشه، اما میبینن که جایی برای فرار ندارن. قاصدی رو انتخاب میکنن و اون شخص رو پیش منوچهر میفرستن و به منوچهر میگن ما از روی کینه نجنگیدیم، ما مجبور بودیم، ما رعیت عادی هستیم و بین ما پهلوانان بزرگی هم نیست. و به این ترتیب از منوچهر امان میخوان، درخواست میکنن که اونا رو ببخشه. منوچهر هم که میبینه جنگ تموم شده، سلم و تور کشته شدن، عذرخواهی اونها رو قبول میکنه، سلاحهای اونها رو میگیره و اونها رو به زندگی خودشون برمیگردونه. بعد هم یک نامه مینویسه برای فریدون، شرح گذشته رو میگه. سلم کشته شد، سپاهش پراکنده شد، من به اونها امان دادم و حالا خودم هم دارم برمیگردم به آمل. بعد هم خودش به همراه تمام غنیمت‌هایی که توی گنجینه سلم و تور بود به سمت ایران حرکت میکنه و پیش فریدون میرسه. فریدون خدا رو شکر میکنه، جشن بزرگی برگزار میکنه، تمام اون غنایم رو بین لشکریان منوچهر تقسیم میکنه و حالا که انتقام ایرج گرفته شده فریدون از دنیا میره و پادشاهی رو به منوچهر میسپاره.